موشک همین الان اسرائیل حمله کرد به صورت زنده موشک زدن و احتمالاً کشته داده اینجا مردم داشتن ولی نزدیک پادگان قلمرو. ساعت الان 3:37 ورودی فرحزاده پایین یه ساختمون مسکونی زده شده. نزدیک پادگان قلمرویه. پادگان قلمرویه اینجا. چپ بیاد اینجا رو میزنن، رامنشون چپ بیاد اینجا رو میزنن. بابا چیار